یه سلام دوباره عرض میکنم خدمتون. طبق درخواستای شما من این فیلم رو آماده کردم. قرمه سبزی رو تو پیج آشپز باشیم یه 5 سالی از فکر کنم قول دادم بپزم و خب فرصتش پیش نیامده بود، ولی خب امروز بعد درست کردن 150 تا 200 تا فیلم امروز موفق شدیم بریم سراغ قرمه سبزی. من در مورد تهیه گوشت مناسب یه فیلم قبلا داده بودم تو یوتیوب، میتونید برید اونو ببینید در رابطه با گوشتش. ولی بهترین گوشتا گوشت سردست گوسفند و رون گوسفند هستش که میتونید برای قرمه سبزی استفاده کنید. ولی خیلی هم گوشت گوساله استفاده میکنن، ولی من پیشنهاد نمیکنم. گوشت گوساله زخمش تو دهن میاد وقتی که میخوری. من خودم تو یه رستوران میرم تا برام قرمه سبزی بیارن تا متوجه بشم که گوشت گوساله است نمیخورم. خیلی هم برای اینکه پرفکت بشه میذارنش تو زودپز میپزه، عیناً گوشت گوسفند نرم میشه، ولی اون زخم گوشت گاو اصلا مشخصه. خب من سبزی تازه تو ملبورن سبزی هست، مثلا سبزی قرمه سبزی 1-2 قلم 3 قلم نهایتا هست، ولی باقیشو نتونستم تهیه بکنم. سعی کردم از کنسرو قرمه سبزی استفاده بکنم. بعد گوشتم که از رون گوسفند استفاده کردم، خودم یه رون کامل گرفتم جدا کردم، استخوناشم اینجا هستش. لوبیا قرمزم 400 گرم از قبل خودم خیس کردم، تقریبا 500 گرم سبزی کنسرویمه. 3 تا دونه پیاز دارم. اگه پیازتون این هوا درشتر بود 2 تا دونه استفاده بکنید. و فلفل سیاه دارم، زردچوبه دارم و قلم دارم. این قلم گوسفندیه که من گرفتم. شما میتونید هم قلم گاو بگیرید هم قلم گوسفندی. حالا یه مطلب قبل همه اینا بهتون بگم، یه آگاهی بهتون بدم در مورد قرمه سبزی. شاید باورتون نشه 15 سال 16 سال پیش شدم بیشتر، من سفر کردم به یکی از روستاهای اردبیل، بهش میگن نمین. بعد خودمونم خب اصلیتمون برای همون جاست. یه نفر داشت، یه پیرزن 70 ساله، اون موقع الان فوت شده، داشت قرمه سبزی میپخت. ازش پرسیدم چیکار داری میکنی؟ گفت من دارم قرمه‌شو درست میکنم، بعدم سبزیشو. درست کردن قرمه واقعا یکی از فوت و فنای قرمه سبزی که شما بتونید اول قرمه‌شو درست بکنید. قرمه به چه شکل درست میشه؟ اصلا به چی میگن قرمه؟ به گوشتی که تو روغن خودش سرخ بشه با دمای خیلی ملایم و اینو نمکسودش میکنن و نگرش میدارن. برای زمستون قدیمی ها این کارو میکردن، ولی ما نیاز داریم که فقط قرمش بکنیم، نیازی نداریم تو طولانی مدت نگرش داریم. نیاز داریم گوشتمون رو با یه روغن خیلی کم یا با چربی خودش تفت بدیم تا این گوشت خیلی بهتر بشه. گوشت وقتی که تفت میخوره یک بو زخمش میره، اون کفایی که کف میکنه توی غذا در میاد، اون کف خونش از بین میره و با جوشیدن زیاد واز نمیشه و حله به قول آشپزا نمیشه. لوبیا قرمزتون هم که خیس بکنید از قبل بذارید کنار، به مدت 12 ساعت اگه خیس بشه پرفکت میشه، اون طعم زخمش میره. بعضی وقتا ما قرمه سبزی میخوریم همش مزه لوبیا تو دهنمون میاد. ما داریم میگیم قرمه و سبزی 2 تا طعم اصلی داریم که باید تو دهن بیاد. یکی فرش بودن سبزیه و دومیش مزه قرمه گوشته که باید اینا طعم‌ها غالب باشه به نسبت به چیزایی که داخلش هست. حالا ما توی رستوران که درست می‌کردیم نمی‌اومدیم آبو همینجوری بگیریم واز کنیم شیر رو روی قرمه سبزی. چرا قرمه سبزی رستوران جا افتاده میشه، خوب میشه و قشنگ میشه؟ برای اینکه اولین کاری که میکنن قلم‌ها رو میریزن تو قابلمه به این شکل، تو ظرفای بزرگ آبو میریزن روش و به مدت 2 الی 3 ساعت با در بسته میذارن میجوشه. این عصاره آبی که از این در میاد و با قرمه سبزی مخلوطش میکنن، این میشه آب قرمه سبزی. پس اگه شما میبینید قرمه سبزیتون با مال من یا برای رستوران متفاوته، فقط به خاطر اینه که شما آب قلم نداشتید. آب قلم اولین رکن اصلی برای درست کردن قرمه سبزی. حالا برای آب قلم من چی میریزم؟ یک مقدار نوک قاشق چایخوری خیلی کم، یک مقدار خیلی کم زردچوبه اضافه میکنم، فقط میخوام زخمشو بگیره. و یه دونه نصف پیاز، برشش هم نمیدم، 2 تا تیکه. ما برای اینکه بتونیم آب گوشت داشته باشیم باید اینو درستش کنیم. حالا به اندازه قرمه سبزی که میخوایم ما داخلش آب میریزیم. خب من میدونم برای 5 نفر چقدر آب میخواد یا برای بیشتر.
الان آب اینو من اضافه میکنم و به شما آب نشون میدم. ببینید به اندازه‌ای که روی قلممو بگیره من آب ریختم. زردچوبم هم زیاد نیستش که آب اینو زیاد بکنه. این اولین مرحله. لیمو عمانی رو هم بهتون نگفتم. لیمو عمانی هم 5 دونه لیمو عمانی نیاز داریم برای هر نفر یه دونه. اگه بیشتر بریزی تو مقدار کم هم تلخ میکنه و هم ترش میکنه. در رابطه با لیمو عمانی یه چیز بهتون بگم. بهترین و پرفکت ترین کار اینه که وسط نصفش کنید، تخماشو در بیارید و تو 15 دقیقه آخر به قرمه سبزی اضافه کنید. خیلی از اول لیمو رو میندازن توش، لیمو تلخ میشه، اصلا طعم قرمه سبزی خراب میشه. پس من تو این مرحله کاری با لیمو عمانی ندارم. تو 15 دقیقه آخر لیمو عمانی رو هم اضافه میکنم. حالا کاری که میکنم اینو روی گاز میذارم و با شعله تقریبا زیاد میذارم این هی قل بخوره، تمام مواد این قلم در بیادش تو آبش. حالا ما چیکار میکردیم؟ قلم‌های بزرگ گاو میگرفتیم، با ساتون نصف میکردیم، میریختیم، میجوشید. دیدید مغز استخون در میاد، شاید باورتون نشه اون مغز استخونا رو ما میکوبیدیم تو این قرمه سبزی، پخشش میکردیم، میجوشید و زمانی که میخوردی اصلا روح از بدن جدا میشد. خب میایم سراغ پیازمون. ما پیاز نیمبند نیاز داریم. یعنی چی نیمبند؟ این یه پیاز اوسط نصفش کردم به این شکل. سایز پیاز رو میخوام بهتون بگم. برای قیمه اینو درسته استفاده میکنیم، ولی برای قرمه سبزی اصلا قشنگ نیست پیاز زیاد تو دهن بیاد. خب حالا تا نصفه پیاز که رفتی، چون دیگه قداش بلند میشه، پیاز رو دوباره برمیگردونید. این بهترین پیاز و پرفکت ترین پیاز برای قرمه سبزی از لحاظ سایز. حتما هم سعی کنید از این رنگ پیاز استفاده کنید، چون طعم خیلی خوبی داره و یه مقداری قوی تر از پیاز سفید، باعث میشه که زخم گوشت گرفته بشه. خیلی کمک میکنه به این که زخم گوشت گرفته بشه. خب این پیاز آخرم من بزنم و بعد بریم سراغ سبزی. خب اینم پیازمون رو میذارم کنار. در مورد سبزی یه چیز بهتون بگم. در مورد سبزی ها کنسروی شاید باورتون نشه. اولا که کشورهای عربی هم اینن سبزی قرمه سبزی ما دارن. من قبلا گرفتم استفاده کردم. دقیقاً شکل قرمه سبزی خودمون با همین طعم و با همین شکل. فقط من یه چیز میخوام از لحاظ آشپزی بهتون بگم. رنگ اینو برای من نزدیک میگیری؟ این یه کنسرو قرمه سبزیه. این فقط بخار پس شده و کمی هم بهش روغن اضافه شده. میان روی کنسرو قرمه سبزی مینویسن، میگن کنسرو قرمه سبزی سرخ شده. شما همتون به عنوان یه آشپز سبزی سرخ کردید و روغن این کجا وجود داره؟ من چرا روغنی تو این نمیبینم. من تمامشو خالی کردم. این سبزی آماده نیستش. خیلی برمیاره همینو میریزن قرمه سبزی درست میکنن، بعد میگه قرمه سبزی ما چرا اینن مال بیرون قشنگ سیاه نشده، جا نیافتاده، روغن ننداخته. بعدم این قرمه سبزی باید آماده بشه. از نظر من این یه سبزی خامه، فقط بهش بخار دادن. دستگاهاشو من دیدم، دستگاه استیل بزرگه، بهش بخار میدن و میگردونن خرد شده شو و کمی هم بهش روغن اضافه میکنن. همین، این سرخ نشده. بس این سبزی آماده نیست. ما باید اینو به مرحله‌ای برسونیم که آماده بشه. بعد یه مطلب دیگه بهتون میگم. بعضیا برمی‌دارن سبزی رو از اول قرمه سبزی میریزن توی آب میجوشه. دمای پخت این سبزی که قبلا بخار پس شده یا سبزی که شما داخل خونه دارید میپزید، نهایت 25 الی 30 دقیقه اون سبزی میپزه. شما از اول قرمه سبزی که تقریبا 2 ساعت طول میکشه سبزی رو میریزید داخلش، هی میجوشه.
وقتی که به سبزی دست میزنید میبینید لیزه، یعنی اون سبزی از نظر من بریده شده و خراب شده. سبزی هم زمان خاص خودشو داره. زمانی که گوشت تقریبا 10 دقیقه مون که بپزه تازه ما سبزی رو بهش اضافه میکنیم، برای اینکه سبزیمون یه سبزی فرش باشه و خواص غذایی خودش رو از دست نده. خب حالا میریم پای گاز و من مرحله بعدی بهتون میگم که باید چیکار. خب من سبزیمو اولین کاری که میکنم سبزیمو سرخ میکنم. بعد اینکه سرخ شد به اون دمایی رسید که من دوست داشتم، به اون دمای پختی رسید. ببینید یکی از دلایلی که قرمه سبزی سبز میشه، اگه میخواید بفهمید یه قرمه سبزی خوب دارید یا بد، زمانی که قرمه سبزی با برنج مخلوط میشه باید کاملا رنگ برنج رو سبزش بکنه که بشه قرمه سبزی. من تو بعضی از رستوران‌ها میرم اونقدر سبزی رو جوشوندن وقتی که میریزید رو برنج رنگ برنج قهوه‌ای میشه، سبز نمیشه. من اینو براتون میکس میکنم، این قرمه سبزی رو میبینید. قرمه سبزی شاید و درست کردنش برای 5 نفر خیلی کار سختی باشه، ولی اگه بخوای شما 150 پرس 200 پرس درست کنید واقعا غذا ساده و راحتیه. خب ببینید حالا یه چیز در مورد حرارت گاز بگم. گاز رو ببینید نمیخوام زیادش بکنم و کمم نمیخوام باشه که سبزی آب بندازه. ظرفتون کاملا باید داغ باشه و نگاه کنید بخارا رو، این بخارا رو میبینید، یعنی که این دمای عالی از قسمت‌های مختلفش داره بخار بلند میشه. جالبه سبزی سرخ شده روی کنسرو مینویسن فقط اینو بخار پزش کردن و کمی هم روغن بهش اضافه کردن. شما میتونید یه تیکه کامل اینو بگیرید اینجوری فشار بدید، ببینید این آب داره در میاد. این کجا سرخ شده؟ اگه سرخ شده بود از توش روغن در میومد بیرون. ولی خب متاسفانه من تو ملبورن نتونستم سبزیه، یه شاید هم خوب نگشتم، نمیدونم، خیلی هم شاید پیدا کرده باشه و خیلی هم جالب خودشون میکنن. حالا سبزیه که داخل قرمه سبزی اصولا استفاده میشه جعفری، گیشنیز و تره و شنبلیله. خب به هر حال بخواید تهیه بکنید میتونید این سبزی ها رو تهیه کنید و خوردش کنید. خب این سبزی زمان میبره تقریبا 10 دقیقه شاید هم کمتر، 7-8 دقیقه زمان میبره که رنگش کاملا سیاه بشه. اولین علائمش اینه، ببینید اینجوری که فشار میدی باید روغنتون رو کاملا سبز بکنه. اینو آرومم میذارمش ولی حتما هم زدنش رو فراموش نکنید. سطحش رو باز کنید، بذارید 2 دقیقه بمونه. زمانی که برشه شد طرف دیگر رو بردارید. توی این مرحله بهترین کار اینه که من یک مقدارم بهش، یک مقدار خیلی کم زردچوبه بهش اد بکنم. اینم به اندازه نوک قاشق چایخوری بهش من زردچوبه میزنم. خب بعد طریق سرخ کردن سبزیش هم به این شکل، ببینید سبزی رو پهنش میکنید به این شکل، میذارید 1-2 دقیقه میمونه، نه به اندازه‌ای که بسوزه. وقتی برش گردونید یه طرف سبزیتون سرخ شده کاملا، ولی بخواید هی تون هم به همش بزنید باعث میشه که یه جاش سرخ بشه و یه جاش سرخ نشه. حالا کاملا که رنگ گرفت، ببینید رنگش داره تغییر میکنه. کاملا که رنگ گرفت من بهتون نشون میدم و بعد تو شما بدونید که به چه اندازه‌ای باید سرخش بکنید. خب من زیر گازم رو خاموش کنم. قرمه سبزی من نگاه کنید، این سبزی سرخ شده است، نه اونی که من به شما نشون دادم. اول تو کنسرو در میاد، به اون سبزی سرخ شده نمیگم. حالا میایم یه امتحان کنیم ببینیم چه وضعیتی داره. سبزی ها رو جمع میکنیم یه گوشه، یه فشار بهش میدیم، روغن سبز داریم. این یعنی اون سبزی آماده است. تو خود مایتابرم نگاه کنید، اون قرمه سبزی کاملا روغنش رو سبز کرده و به تیرگی میزنه. ولی من میگم تیرگی وقت نسوزینش، بگید آشپزباشی به ما اینجوری گفت. من دارم بهتون میگم این فقط باید بالا سرش وایسید، نمیتونید این سبزی رو تنها بذارید. اگه میخواید یه قرمه سبزی جا افتاده قدیمی داشته باشید. خب این از این قسمت، من اینو میذارمش کنار. خب ما به سبزیمون هیچ نمکی اضافه نمی کنیم چون نمک قاتل
قرمه سبزی قاتل سبزیشه. اگه بهش بزنیم سبزیش لیچ میشه، ما میگیم لیچ بهش، حالا لنچ میگن، لینچ میگن، و اینکه خاصیت خودش رو از دست میده. ببینید آب قرمه سبزی من داره آماده میشه و این قلم‌ها دارن میجوشن و طعمشون رو ول کردن. الانم ببینید کاملا روغن انداخته. من البته اینا رو از صافی ردش میکنم، صافش میکنم، دقیقاً کاری که تو رستوران میکنم و من به شما نشون میدم. ولی من نمک به سبزی اضافه نمیکنم. نمک من به کجا اضافه میکنم؟ به گوشتم هم اگه اضافه کنم دیرپز میشه. به اندازه 1 قاشق غذاخوری من بهش نمک اضافه میکنم. این تنها نمکیه که من به این غذا میزنم، چون گوشتم هم قراره تو همین بپزه زمانی که استخونهاش از هم دیگه جدا شد. ولی خب هنوز کاملا این آب کاملا جا نیفتاده و یه مقداری زمان میبره. شما حالا اگه خواستید 1-2 ساعت قبل اینکه قرمه سبزیتون رو آماده کنید میتونید این آبو درستش بکنید. خب حالا مرحله بعدی بهتون نشون میدم که چیکار باید کنید. خب اینم فقط خواستم سبزی رو من بهتون نشون بدم که چقدر تیره شده ولی نسوخته. میدونید تیره شدن سبزی، خوب سرخ شدنش با سوختن خیلی متفاوته. میبینید کاملا رنگش تیره شده ولی دست بزنید نرمه. اگه بسوزه سفت میشه سبزی قرمه سبزی. خب من پیازمو گذاشتم قشنگ مایتابم داغ شد، سبزیمو سرخ کردم کنار گذاشتم و نوبتی هم باشه نوبت این پیاز است. پیازا رو یه تفت بهش میدم ولی نمیخوام پیاز داغ درستش کنم چون این تو غذا خودش میجوشه و اصلا حل میشه و خیلی نرم که اصلا دیدم نمیشه. خب کمی که پیازا روغن به خودش گرفت، روغن زیادی هم نمیخواد بزنیم چون من قلمایی که انداختم کاملا روغن میندازه و نشون میده. خب ببینید پیازام رنگش تغییر کرد و رو به نرم شدن رفتش. حالا توی این مرحله ما میریم سراغ درست کردن قرمه. خب حالا اینم من باید با اینا تفتش بدم ولی این باید به اندازه تفت بخوره که گوشت خودش رو بگیره. باورتون نمیشه اگه گوشت رو تفتش ندیم قرمه سبزی ما خیلی بد میشه. بعضی از رستوران داره سهل انگاری میکنه. من جای خیلی مختلف کار کردم و خیلی سبکای مختلف دیدم ولی این سبکی بود که من تو این سالها درستش کردم و هیچ کس هم گله و شکایت از قرمه سبزی من نکرد. حالا در دمای حرارت این خیلی مهمه که آب نندازه. ما فعلا میخوایم اینو تفتش بدیم تا قرمهش کاملا آماده بشه. خب حالا من میذارم آروم آروم این تفت بخوره و کلا رنگ گوشتم عوض بشه و دوباره براتون فیلم میگیرم و بهتون نشون میدم که باید چیکار. خب اومدیم سراغ این آب قرمه سبزیمون که قرار بود درست کنیم. من قلم‌ها توشو در میارم. قلم گوسفندی به نظر من خیلی بهتر از قلم گوساله است. میتونید قلم گوسفندی بگیرید. الان ببینید من هیچ روغنی هم به این اضافه نکردم و اینا رو گذاشتم اینجا. خب حالا آبش رو صاف میکنم من. خب ظرفم رو میشورم و آماده میکنم برای اینکه خورشتم رو جا بندازم. میگم تو مصرف خونگی ممکنه یه مقداری سخت به نظر بیاد ولی برای مغازه درست کردن کار خیلی راحتیه. اینم از این استخونام که دیگه میره کنار، دیگه باهاشون کاری ندارم. اینم از آب قرمه سبزیمون که قرار قرمه سبزی آماده بشه. خب
قرمه هم یه چند دقیقه دیگه آماده میشه و اینا آماده پختن هستن. بهتون نشون میدم که باید چیکار. من آب استخونا رو جدا کردم، این آبش رو آماده کردم. اینم قرمه سبزی. شاید باورتون نشه گوشش تقریبا الان نیمه پخته است. وقتی که فشار میدیم بهش کاملا دست توش میره. خب این کاملا سرخ شده و رنگش تیره شده ولی روسوز نشده. فقط اینو توجه داشته باشید ما نمیخوایم بسوزونیمش. میبینید به این صورت رنگش تغییر کرده و پیازمون هم نرم شده و مطمئنم که داخل قرمه سبزی حل میشه. حالا من مرحله بعدیشو بهتون میگم باید چیکار. حالا گوشتامو من انتقالش میدم به ظرفی که قرار خورشتم توش بپزه. خب این از گوشتم. یه مقداری که قرمه سبزی همیشه هم از دست درست کردن فیلمش فراری بودم. خب من میخواستم تمام قلقاشو بهتون بگم که چجوری توی رستوران میپزن. کار سختی بود. یا باید داخل رستوران فیلم میگرفتم یا داخل خونه. خب که مجبور شدیم داخل خونه براتون فیلم بگیریم. ببینید اینم اون آب قرمه سبزیه و داغه. من توی این مرحله بهش اضافه میکنم و میذارم بجوشه. درشو میبندم. زمانی که 10 دقیقه جوشید لوبیا رو بهش اضافه میکنم و بعدم سبزیمو بهش اضافه میکنم. بهتون نشون میدم تو مرحله بعد. خب من مرحله اولیه رو انجام دادم. آب گوشتم رو صاف کردم، گوشتم رو ریختم توی قابلمه و آب بهش اضافه کردم. یه 10 دقیقه هم گذاشتم بجوشه که خب دمای پخت گوشت یه مقدار بیشتر از این لوبیا استرالیاییه. من گذاشتم بجوشه چون باید در نظر بگیریم که دمای پخت گوشت و لوبیا با هم دیگه همزمان باشه. حالا توی این مرحله من لوبیامو آروم اضافه میکنم و اجازه میدم تا با خورشت من کاملا بپزه و بجوشه. حالا تو مرحله بعد بهتون میگم چیکار باید. خب الان یه لحظه از نزدیک برام بگی. خب میبینید این الان دقیقاً جا افتاده، روغن انداخته. این روغن اون استخونه‌ای که داخلش بوده، اون قلمایی که داخلش بوده، از لحاظ عطر و بوش هم اون قلم‌ها چربی زیادی نداشتن که یه وقت فکر کنید بوی زخم میگیره. اصلا به این شکل نبوده و به نظر من خیلی عالی شده. خب الان تقریبا این یه 10 دقیقه الی 15 دقیقه است که جوشیده و من سبزیمو بهش اضافه میکنم. من هیچ وقت سبزی رو از اول اضافه نمیکنم هی قول بخوره همزمان با گوشت بپزه. اصلا کار خوبی نیستش. خب حالا تو این مرحله من سبزی رو بهش اضافه میکنم و میذارم آروم بپزه. خب ببینید این زمان زیادی نبرده ولی برای جا افتادن فقط از جلو برام میگیرید. ببینید رنگ روغنش به سیاهی میزنه و انگار این قرمه سبزی کاملا جا افتاده. اصلا نیازی نیستش که 4 الی 5 ساعت بخواد بمونه تا جا بیفته. ولی اگه درست سنجیده برای درست کردن قرمه سبزی کار بکنیم خیلی راحت این قرمه سبزی جا میفته. حالا درش رو میبندم و میذارم به مدت تقریبا یه 45 دقیقه 1 ساعت آروم با دمای کم بپزه و بعد لیمو عمانیمو تو 10 دقیقه آخر بهش اضافه کنم. قرمه سبزیم در حال آماده شدنه و اینکه من گذاشتم به مدت تقریبا 1 ساعت با شعله کم قل خورد و الان درش رو وا کردم. دیگه فکر میکنم یه 10 دقیقه دیگه کامل بپزه. هم لوبیاش پخته هم گوشتش پخته. یه 10 دقیقه هم لیمو عمانی رو گذاشتم توش. نمای نزدیک برام بگید. ببینید ماها که مغازه داریم ممکنه مثلا 2 روز 3 روز 4 روز قرمه سبزی رو نگه داریم تو یخچال و قالب بزنیم بمونه. اگه این لیموها توش باشه تو بار دوم که سرد و گرم میشه خراب میشه. قرمه سبزی به تلخی میزنه. من در آوردم. اینم یه مطلب نگاه کنید. حتما میگم لیمو عمانی رو بشکافید. برای اینه کپک زده داخلش. یه کپک خیلی بدی هم زده. خودم بگیر من. خب قرمه سبزی من تقریبا دیگه آماده شده و ببینید من کاملا همش میزنم جا افتاده و کاملا
سبز تیره شده، همون قرمه سبزی که هممون دوستش داریم. میبینید به این شکل. فقط تو مرحله آخر من بهش فلفل سیاه به اندازه 1/4 قاشق چایخوری اضافه میکنم که البته اگه مقدار بیشتری درست کردید بیشتر بزنید. بهش اضافه میکنم و بعد اینکه فلفل رو اضافه کردم لیموام هم کامل پخته و درش رو میبندم. برای کشیدنش هم در جا ور ندارید، زمانی که داغ بکشید شعله گازتون رو خاموش بکنید، اجازه بدید که قرمه سبزی ته‌نشین بشه و روغن بیاد روی سطح و کامل بگیره. الان از نزدیک ببینید روغن داره کاملا میاد بالا. و موقع کشیدن خیلی مراقب باشید. یه ملاقه از زیر میکشید آروم از یه گوشه قرمه سبزی و یه ملاقه هم از رو میکشید. ملاقه اولو که کشیدید میریزید تو ظرف، ملاقه دوم روغنشه که میاد روش و قرمه سبزی رو قشنگ میکنه. این هم قلق سرو کردنش بود. امیدوارم که از این فیلم لذت کامل برده باشید. من دوست دارم اگه تو خونه من غذا خوب پخته میشه، تو خونه شما هم غذا خوب پخته بشه. اگه من خوشحالم و شما هم خوشحال باشید. میدونید خوشحالی واقعی زمانی اتفاق میفته که همه کنار هم، همه با هم خوشحال باشیم. من همینجا ته دلم آرزو میکنم ان که همه ایرانی‌ها هر جای دنیا که هستن سرفراز، موفق و باعث افتخار باشن. خدا یار و نگهدارتون.